امارات اسلامی افغانستان اینا را با جای اقامتشان همراهی کرد و یکی از کاروان ورزشی که پاکستان اینا را واقعا و دوستای عزیز این تیم توسط با حمایت رسولی گروه شده و ما هم رسیدیم به باغ بالا انترکانتیننتال مهمان خانه افغانستان، هتل مهمان افغانستان و این است تیم سپورت ورزشی موتورسیکل کشور دوست پاکستان که توسط رسولی گروه حمایت شدن و تا اینجا اسکورت شدن و انتقال داده شدن.